خب سرچش کل 6 رو جمع بکنیم و بیام یه فرم حتما خواهیم داشت. فرم باید باشه، از نوع اکشنش مشخصه، متدش حتما بعدا میفهمید چرا ما داریم گیت میذاریم و در واقع یه اینپوت خواهیم داشت از نوع x کلاس فرم کنترل. البته میتونیم فرم گروپ رو هم بذاریم اینجا، یه سکشن کلاس فرم گروپ و به این شکل این رو هم اینجا قرارش بدیم. یه ذره بعدش بازی کنیم دیگه. در واقع فرم رو یه کلاس empty تاپ مثلا یک بدیم، ذره بیشتر به پایین بخواه مشکلترش کنیم. در واقع موازی این یه ذره بیشتر، سه تا خیلی شده نه هم خوبه. خب میتونید در واقع بیاید به این کلاس فرم کنترل یا این کلاس سرچ و بیاید اینجا و کلاس سرچ رو شروع کنید باش بازی کردن. بیاید که هیتت مثلا بشه 40 پیکسل. 40 پیکسل البته بهتر بهتر شد. بک‌گراند کالرت ترانسپرنت باشه، شیشه ای خوبه و بوردرت باشه مثلا 3 پیکسل اینست لایت گری. این هم خوب شد. و البته ایشون حتما یه چیز داره به نام ریسولور. برمیگردیم میگیم جستجو و به همین زیبایی که میبینید ایشون تشریف دارم اونور جستجو مثلا این 3 تا نقطه. خب میام اینجا به این حالت قرارش میدم. خب این فرمه رو میاد چیکار میکنیم؟ کلاس RTL رو بود بهش میدید و این رو میچرخوندش. میتونید دیگه حالا اینجا برگردید به سرچ بگید یه گزینه‌ای داره به نام ریسولور. اگر میگید پدینگ رایت مثلا 5 پیکسل هم بدید سرم نکنید. اینقدر نچسبید برجت زیاده مثلا 20. خب حالا بیا اینجا در واقع به این شکل این هم که میشه در واقع سرچ کلاس سرچ فوکوس وقتی روش کلیک میکنید فوکوس و برگردید مثلا بک‌گراند کالرش بیاد بشه لایت گری. اینجا این گری رنگ شد و بوردرش هم مثلا رنگ آبی نشه بیاد سبز بشه. مثلا بوردر بیاد بشه بوردر کالر بیاد بشه مثلا گری. حالا همه گری ببینید سبز هم شد. یا حالا یه CSS زنیم که بیشتر یاد. خب حالا اینا مهم نیست. مهمی که در واقع شما بتونید این رو بک‌اندش رو بنویسید. خب بک‌اند سبکی هم نیست. حالا بخواد در واقع سرچ رو توش ببینید، شبکه اجتماعی، تماسنامه‌هاش، این لایت باکس اینا رو پیاده بکنیم. اینها بیشتر در واقع مقدارش صفحات گیت رو ببینیم توش و در نهایت اینجا رو که با ترفند CSS آشنا بشیم. خب بریم کم کم بریم سراغ در واقع فکر نکنم واسه امروز رو خیلی تایم گذاشتم براش بشه برای جلسه بعد که بیاریم این رو داینامیک